هزینه اجرای اسکلت بتونی توی خرداد ماه 1405 یعنی الان چقدر میشه اگر بخوایم اسکلت یعنی شامل فونداسیون، ستونها و سقفمون رو بزنیم برای تمام طبقات، هزینه اسکلتش چقدر برای ما تموم میشه. تک تک این هزینه ها رو به صورت کامل و بروز شده براتون آماده کردم با تمام افزایش قیمت هایی که خورده و قیمتی که الان بهتون میگم قیمت کاملا اجرایی هستش، یه چیز خارج از عرف نیستش، چیزی که من دارم هزینه میکنم و در واقع اسکلت میزنم و ساختمون میسازیم. خب اینجا یه مثال میزدم براتون که کامل متوجه بشید. فرض کنید 5 طبقه ساختمون ما داریم 200 متریه که با پیلوت میخوایم بسازیم. 5 طبقه 200 متری، 200 متر مربع زیربنای مفید هر طبقه هستش. خب اولین کاری که میکنیم یه محاسبه یه مقدار میلگرد مصرفی انجامش بدیم. به ازای هر 1 متر مربع اسکلت بتونی حدوداً 50 کیلوگرم میلگرد مصرف میشه. یعنی هر 1 متر مربع شامل میلگرد فونداسیون، ستون و تیرهای ما تقریبا 50 کیلوگرم میلگرد مصرف میشه، شامل آرماتورهای اصلی و خاموش و همه چیزش، که قیمت هر کیلوگرم میلگرد تحویلی ما بسته به کارخونهش تقریبا بین 74 تا 75 هزار تومان میشه. این تحویلی یعنی با جر ثقیلی که خالی بکنه و کرایه تریلی که بخوره. 6 تا ما سقف داریم دیگه، 5 تا یه پارکینگ میشه 6 تا سقف. 6 تا سقف در 200 متر میشه 1200 متر مربع. زیربنای مفید داریم، ضرب در 50 کیلوگرم 60 تن میلگرد مصرف میشه. 60 تن رو ضرب در 75 هزار تومان بکنید میشه 4 میلیارد و 500 میلیون تومان قیمت میلگرد مصرفی ما میشه. حالا دومی چیزی که باید استفاده میکنیم توی بتون، در واقع توی اسکلت بتون هستش، بتون مصرفی و اون پمپی که بتون رو پمپاژ میکنه. به ازای هر 1 متر مربع اسکلت بتونی 4 متر مکعب بتون مصرف میشه. یعنی هر 1 متر مربع تقریبا نیم متر مکعب بتون مصرف میشه و هم برای فونداسیون، هم برای ستون و تیر و سقف و راه پله که ما اونجا دادیم. پس 4 متر مکعب مصرف میشه. قیمتش بتون هم با توجه به عیارش حدوداً و سیمانی که میخوره 3,200,000 تومان میشه که پارسال تا الان زیاد تغییر خاصی نداشته، تو این حدودا بوده. 1200 متر مربع زیربنا داشتیم، ضرب در 14 میشه 480 متر مکعب که 480 متر مکعب و ضرب در 3,200,000 تومان قیمت بتون بکنید تقریبا در میاد 1,536 میلیون تومان قیمت بتون شما میشه. یعنی برای فونداسیون، ستون، سقف، راپله، یعنی همش دیگه بتون کل. هزینه پمپ بتون ما، یعنی اون پمپ بتونی که میاد اینجا در واقع اون بتون رو از داخل تراک میکسر به طبقات انتقال میده، هزینه از شما میگیره که یک بار برای فونداسیون شما نیاز دارید، یک بار برای ستون و راه پله‌تون، یک سری هم باید بیاد سقفتون رو بریزه. ما اینجا 6 تا طبقه داریم، 6 تا سقف داریم. 6 تا سقف ضرب در هر در واقع طبقه، هر سقفی 2 بار باید بیاد بتون بریزه، یه بار برای ستون، یه بار برای سقف، ستون راه پله، یه بار برای سقف، که میشه 2 6 تا میشه 12 تا. 2 تا هم برای ستون ها و در واقع خود خرپشت سقفش که معمولا باز میتونید یک باره هم بریزید این سقف رو، ستونهای در واقع خرپشت رو، ولی اگه 2 بار بریزید میشه 14 مرحله. یه دونه هم فونداسیون داریم 15 تا. هزینه دکل هایی که میاد برای شما بتون رو پمپاژ میکنه متفاوته با توجه به نوع دکلش. دکل 52 متری الان 30 میلیون تومنه، یا دکلای مثلا کمتر در واقع از همون 10 تومن حساب میشه، ولی میانگین همون 12 تومن بگیریم 15 تا 12 میلیون تومن 180 میلیون تومن هزینه پمپ بتون شما میشه. هزینه آزمایش بتون هم 5 میلیون تومنه که هر بار بتون بریزید. برای فونداسیون 2 تا آزمایش میخواد، برای ستون یه دونه میخواد، برای سقف اگر خیلی بزرگ نباشه در حد همون 200 متر مربع کمتر باشه در حد همون یه دونه آزمایش کافی هستش. پس 14 بار باید بیاید آزمایش بگیرید از بتون هر سری که بتون رو میریزید، که میشه 70 میلیون تومان با 5 میلیون تومان هر بار آزمایش میگیرن. هزینه غذا دارید که بعد از بتون ریزی سقف‌ها باید بدید و سیم آرماتور بندی که هر طبقه داره، میخ هم برای سقف استفاده میشه 100 میلیون تومان. این هزینه 3 تا میشه که این در واقع 2 تا هزینه رو جمع بزنید میشه 1,886 میلیون تومان تا اینجا. بعد ببینیم سراغ تیرچه یونولیت آرماتور حرارتی مومن منفی و ادکا. به ازای هر 1 متر مربع سقفی که ما داریم 1.5 طول تیرچه لازم داریم.
یعنی الان اینجا 100 متر مربع فرض مثال پارکینگ باشه، 100 متر رو ضرب در 1.5 می‌کنیم میشه 150 متر. یعنی 150 متر از این طول تیرچه ها رو احتیاج داریم فرض مثال. خب حالا شما چقدر زیربنا داشتید؟ 1200 متر مربع ضرب در 1.5 بکنید 1800 متر از این طول تیرچه ها را ما احتیاج داریم. 1 متر طول تیرچه الان در حال حاضر با توجه به دهانه هایی که استفاده میشه، طول دهانه ها بگه 500 تا 600 هزار تومنه که این هم 1800 و ضرب در 600 هزار تومن بکنید دست بالا میشه 1 میلیارد و 80 میلیون تومن طول پول در واقع کل تیرچه هاتون. یونولیت ها هم که یونولیت هایی که اینجا میبینید برای سقف استفاده میشن، ابعادشون در واقع 50 سانت در 2 متر به ضخامت 25 سانتی متره که مساحت زیربنای سقفتون هر چقدر که بزرگ در 68 بکنید میشه تعداد این یونولیتایی که شما نیاز دارید برای سقفتون. ما اینجا 1000 رو در واقع 200 متر زیربنا داشتیم، ضرب در 68 بکنید میشه 816 عدد. تقریبا الان یه مقدار گرون شده 950 هزار تومان. 816 عدد ضرب در 950 هزار تومان 775 میلیون تومان هم هزینه قیمت کل یونولیت شما میشه. آرماتورهای حرارتی که استفاده میشه برای سقف شما، اینا رو باید جدا در واقع محاسبه بکنیم چون جدایی از اون 50 کیلوگرم میلیگرد هستش که این هم با توجه آرماتور حرارتی و منفی و اتقایی که برای تیرچه استفاده میشه. 5 کیلوگرم به ازای هر 1 متر مربع، یعنی توی 1 متر مربع سقف شما 5 کیلوگرم از این میلگرد سایز 8 استفاده میشه با سایز 10 که اینا یه مقدار گرونتر 1000 تومان، ولی تقریبا همون 75-76 هزار تومنه با کرایه تقلیه که اونم 1200 متر زیربنا داری. ضرب در 5 بکنید میشه 6 تن. 6 تن رو ضرب در 75000 تومان قیمت میلیاردش بکنید اینم میشه 450 میلیون تومان. و فقط میمونه چی؟ میمونه دستمزد. دستمزد هم قیمت آرماتور بندی، قالب بندی و بتونریزی با توجه به نوع سقف، با توجه به نقشه‌ای که دارید متفاوته، ولی حدوداً الان 950 هزار تومان، بعضیا 800 کار میکنن، بعضیا 900، بعضیا 1 تومن، 1 خورده، ولی اون میانگی همون 950 هزار تومانه که 1200 متر ما سقف داشتیم، 200 متر هم فونداسیون داشتیم که اینم یه سقف حساب میشه، فونداسیون هم میشه 1400 متر مربع. ضرب در 950 هزار تومان بکنید 1400 متر مربع رو میشه 1 میلیارد و 330 میلیون تومان دستمزد آرماتور بندی کل سقف‌ها و فونداسیون. هزینه‌های جانبی هم مثل انعام و نگهبانی که توی مثلا 4 ماه احتیاج داریم که مسکر زده بشه، مواد افزودنی روان کننده و این موارد و خود جر ثقیل که برای گذاشتن این تیرچه‌ها استفاده میشه هر بار با توجه به در واقع سقفتون، سقف‌های بالا قیمتش رو بالاتر میگیره ولی سقف‌های پایین در حد همون 7-8 تومن 10 تومن به بالاتر میگیره که اونم جمع بزنید یه چیز حدود 100 میلیون تومان جر ثقیل میشه. مواد افزودنی 50 تومن، انعام 20 تومن و جمعاً نگهبانی هم 70 تومن، دور و ور 70 تومن و میشه 230 میلیون تومن. حالا کل این هزینه رو جمع بزنید میشه 10 میلیارد و 261 میلیون تومن. 1200 متر ما زیربنا داریم که اینو تقسیم بر 1200 متر بکنیم میشه 8 میلیون و 550 هزار تومن. تقریبا هر 1 متر مربع اسکلت بتونی با سقف تیرچه بلوک بین 8 تا 9 میلیون تومن در میاد هزینه میبره. البته با سقف چی؟ با سقف تیرچه بلوک. سقف شما عوض بشه مثلا وافل قیمتش یه مقدار 1 تومن حداقل افزایش قیمت داره به بالاتر، 1-2 تومن بشه. وافل دو طرفه دوباره 1 تومن بیشتر میشه 2-3 تومن، یعنی از این قیمت بیشتر میشه. پس برای سقف تیرچه بلوک نهایتا همون 9 میلیون تومن هزینهش در میاد. اگر میخوای این برگه ها رو توی دایرکت براتون ارسال کنم فقط کافیه کلمه اسکلت رو برای من توی کامنت ها بفرستید تا این 3 تا برگه رو با کیفیت برای توی دایرکت ارسال کنم. ممنون میشم که اگه این ویدیو براتون مفید بوده لایکش کنید، بتونم من انرژی بگم و قیمت تموم شده کل ساختمونم براتون بذارم. خیلی مخلصیم.